سلام به همه فوتبالیای عزیز. اومدم بازیای امشب رو بهتون یادآوری کنم که بازیای بسیار جذابیه. پیشنهاد میکنم از دست ندید. بازی اول بازی منچستر سیتی فولام رو داریم که بازی برای منچستر سیتی بسیار حساسه. یه نگاهی به ترکیب دو تیم بندازیم. همونطور که مشاهده میکنید منچستر سیتی ترکیب 4-3-3 رو در این بازی انتخاب کرده و فولام هم 4-2-3-1 به زمین میاد. پیش بینی من از این بازی 2-0 به نفع منچستر سیتی. دوستان شما هم اگه پیش بینی در بازی دارید تو کامنت ها بنویسید. بازی بعدی بازی تاتنهام نیوکاسل که بازی بسیار جذابی میتونه باشه. یه نگاهی به ترکیب دو تیم بندازیم. پیش بینی من از این بازی 2-1 نیوکاسل. دوست دارم پیش بینی شما رو هم بدونم. بازی بعدی اورتون بورنموث رو داریم. ترکیب دو تیم هم که داریم با هم میبینیم. پیش بینی من از این بازی 1-0 اورتون و پیش بینی شما. و یک بازی جذاب از لیگ اسپانیا داریم، بارسلونا اتلتیکو مادرید. ترکیب دو تیم رو با هم میبینیم. پیش بینی من از این بازی 2-2 مساوی میشه. شما هم این بازی رو پیش بینی کنید. دوستان ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید و برای اطلاع نتایج و خبرهای داغ کانالمون رو سابسکرایب کنید. با سپاس فراوان، بدرود.